سلام علیکم دوستا. د استرالیا دی روز بوده یا پری روز بوده کلان جلوس د حمایت فلسطین بور شده و مکاسلیسا بسیار خوش دیگه. این باید فلسطینیا خوشحال شنه و ممکنه فلسطینیا برایزی بسیار کار کده. ما یک خواهش از تمام شما منم قوما دی روزا ازرا را تاجیک را دا غلاش درون چې د مزار شریف د بامیان د کونډي د بدخشان د کجا دیوالایش چپک دریه خانش قبضه کدریه سوټکوي کدریه او مذهب شي دوزه دریه و این سلسله د اقل از 150 سال پیش ادامه داره توالی دیگه مو شما یک کار کنیم نه مو شما بله تعلیم هم داره زیاد توجه کدریه مو جای خود داره او از تمام کده خوبه نه فقط جای خود داره از تمام کده خوبه. لیکن یک چیز را باید دیاد خود بگیرین وقتی که شوروی در افغانستان بود دوران جهاد مو سواد نداشتی لیکن کس سن مو چپ توق نمیتونست چرا که دیست مو پر بود اگر دیگه یک مرمی میزد مو 4 مرمی از رایش میزدی. شوروی قد توپ قد ټانک قد طیاره قد هلیکاپتر جنگی خو در مناطق ازارستان داخل شده نمیتونست. اگر کوشش مگه یک جای داخل شنه دندول چیره مو تاپم پرندی پس کی تو تاکده مو رفت. لہذا بغیر تعلیم د دیگه اپشنا د دیگه گزینه ها تمام شم فکر کن مهربانی کده د تمام کشورها کی زندگی منین د خلاف یزی قبضه زمینای آبایی ازمو د هر کشور تظاهرات بندوبست کن د پیش دفاتر سازمان ملل پیش د سفارتخانه افغانستان د هر جای کی امکان داره مهربانی کن تظاهرات را بندازین و یکی خاتونور دا هر جای بال کدم برامو خاتوری که امروز ویدیو شمده بود دیده بودی چی میشه بایلا معلوم شد امورم یک دو خاتو از منی موتر طالبان تاش دا کشکرک شبور کده بود کری و همت کد خود گیر نداد د خلاف خصوصا قبضه زمینای آبایی ازمو د سر تاثر جهان تظاهرات را بندازین کوشش کن قد حکومتا تماس بگیرین کوشش کن قد سازمان ملل تماس بگیرین هر چی میتنین د عبارت تبلیغ کن پروپاگند کن همو تر کی کلانترین تظاهرات درباره فلسطین شده درباره غزه شده از او قدم کلانترین تظاهرات را خودون چون بندوبست کن مو یعنی ما ازرا ما تو و تمام باید بندوبست کنیم. امیدوارم که امی پیشنهاد خوش شممده باشه از ریزه و کټه از درس خوانده و بے سواد از تمام شما خواهش منم خدا تمام شما را توفیق بده. سلامت باشید.